Cos'era così? گفتم آره نازی مال ما بزرگتر توت فرنگی ها رو اندازش آقای چیزه کرم آبرستان محتوکانده دست و صورت شعبه پخش همینجا به جونتون خواهر منه فرنگی هلو بریم
این بود؟ بهار شیراز آبشک کجا بسته 105 خاطرانی این بود یه مجموعی بود
لنین دو تاش 150 یه دونه 200 تومن. لباس آره همون بچه ها مثلا کار دستی دارن رستوران جوان غذا حاضره. کی چی؟ جامونو گرفتم